به محض اینکه محمد رضا شاه سر کار آمد، می‌بینیم که آقای زین‌العابدین رهنما رو می‌فرسته به نجف برای اینکه آیت الله قمی رو برگردونه. آیت الله قمی رو با سلام و صلوات برمی‌گردونه و آیت الله قمی خواستایی داره و این خواستا رو همش رو شاه باش موافقت می‌کنه و نامه قمی هست به نخست وزیر که میگه من اینا رو با شاه مطرح کردم، چرا اجراش نمی‌کنی؟ سر قضیه حجاب، سر پس دادن اوقاف به آخوندا، سر آغاز شریعت در مدارس، سر مسئله بستن مدارس دخترانه پسرانه که همش رو شاه میپذیره و بعد بین 41 تا 53 شروع میکنه به صحبت کردن در مورد این که چطور روحانیون باید در سیاست نقش داشته باشن. من بارها سخنرانی های شاه قسمت هایی رو که واقعا باور نکردنی است ولی گفته شاه در اون زمان و بعد از 28 مرداد هم، چون میدونیم که در 28 مرداد واقعا دفاع روحانیون از سلطنت، تغییر موضع آیت الله کاشانی، حمایت آیت الله بروجردی، مخالفت اونها با دکتر مصدق یک نقش اساسی داشت در شکست دکتر مصدق. این رو خود شاه میدونست، اسناد سفارت آمریکا و انگلیس تایید میکنن، صدها منبع دیگه تاییدش میکنن. به همین خاطر شاه بعد از 28 مرداد هم ادامه داد این سیاستش رو و تعداد مساجد رو باور نکردنی است. مثلا در دهه آخر سلطنت شاه، در 10 سال آخر، تعداد متوسط مساجد در شهرهای بزرگ ایران از زیر 70 در هر شهری به نزدیک به 500 در هر شهر میشه، یعنی 7 برابر. در شرایطی که جمعیت افزایش اندکی داره، تعداد مدارس علمی در دهه قبل تقریبا 2.5 برابر میشه، یعنی حوزه هایی که آخوند تربیت میکنه. این به لحاظ این بوده که شاه گمانش این بود و به تصریح بالها میگفت که خطر اصلی چپه و روحانیونی هم که باش مخالفن، شاه گمان داشت اینها همه بازیچه کمونیستا هستن. حتی بعد از انقلاب در کتاب در پاسخ تاریخش هم اینجا اینو تکرار میکنه که میگه غربی ها نمیفهمن این انقلاب در ایران انقلاب کمونیستی بود، آخوندا منبعه دست کمونیست هستن و یک ظاهر کمونیستی هستن. و به همین لحاظ تعداد مساجد همونطوری گفتم افزایش پیدا کرد، شرعیات افزایش پیدا کرد. میبینیم در دانشگاه، دانشگاه تهران وقتی که رضا شاه ساخت مسجد نداشت، در دوران محمد رضا شاه هست که مسجد ساخته شد. دانشگاه صنعتی آریامهر وقتی که ساخته شد مرکز اسلامی نداشت. وقتی که سید حسین نصر رئیس دانشگاه شد، آقای حداد عادل و آقای نصرالله پورجوادی رو فوری استخدام کرد یه مرکز تبلیغات اسلامی در دانشگاه صنعتی آریامهر اون زمان شریف امروز ساختن. در دوران رضا شاه خبرها نبود و در دل این جریان روزافزون که تشکیلات وسیعی داشت، میگم واقعا صدها نوع بدون اغراق اینا نوع تشکیلات داشتن، از جلسه قرآن خونی بگیر تا جمع‌آوری اعانه، تا بردن بچه‌ها به کمپ‌های تابستونی، تا ایجاد مدرسه رفاه، مدرسه‌ای که از روز اول، از سال اول تعلیمات و تبلیغات مذهبی برای اینا میکرد، تا دبیرستان و کادر آینده انقلاب و همه اینا تمیز کردن دیگه. در دل این تشکیلات مذهبی که خیلی هاشون هم میگم مثل آیت الله شریعت مداری خب خوشی با رادیکالیزم اسلامی از نوع آیت الله خمینی نداشتن، ولی در زیر دل همین ها این تشکیلات رادیکال اسلامی ایجاد شد و وقتی که بحران ایجاد شد، همونطوری که به هر حال در هر جامعه این بحران پیدا میشه، نیروی متوسط دموکراتیکی که بتونه این بحران رو از سر بگذرونه وجود نداشت و تنها نیرویی که امکان تشکیل و تشکل داشت، امکان تبعیت کاد داشت، روحانیون بودن. آیت الله خمینی هم در دوران ماه‌های قبل از انقلاب یک بار صحبت ولایت فقیه نکرد، تمام مدت صحبت از دموکراسی کرد، صحبت از این کرد که روحانیون باید برن به مسجد، صحبت از این کرد که خود من میرم یه طلبه ساده میشم در قم. و نه تنها شاه و سواک از این قضیه غافل بودن، بلکه طبقه متوسط و جامعه ایرانی هم این فریب خود که واقعا هدف دموکراسی است و شد آنچه که دیدیم. حتی شگفت‌انگیز اینه که اشتباهی که شاه در ایران کرد
و به انقلاب 79 انجامی، حتی بعد از این تجربه ببینیم که سیاه در افغانستان دقیقا همون اشتباه رو میکنه. در افغانستان سیاه میلیاردها دلار خرج میکنه، نیروهای اسلامی رو مسلح میکنه و مجهز میکنه برای اینکه با کمونیسم بجنگن، غافل از اینکه از دل این نیروها طالبان در میاد، از دل این نیروها بن لادن در میاد، از دل این نیروها یه جریانی در میاد که مدعی قدرته. و این ادعای قدرت امروز نیست که روشنه، این ادعای قدرت رو شما در اولین نوشته آیت الله خمینی که به فارسی چاپ شده میتونید ببینید. مدعی اونجا میگه که الان زورمون نمیرسه، نمیتونیم حکومت اسلامی ایجاد بکنیم، الان باید تمکین کنیم به قدرت. ولی اصلاحات میگه که حکومت حق آخونداست و به لحاظ اینکه امکان خوندن این آثار در دوران شاه نبود، به لحاظ اینکه کتاب ولایت فقیه، کتاب کاشف الاسرار آیت الله خمینی ممنوع بود، امکان اینکه ملت بتونن بخونن و بفهمن که هدف از این چیست، مفهوم این قدرت چیست، مفهوم ولایت فقیه چیه، حرفاش اونجا زده آیت الله خمینی، پنهان نکرده. وقتی پنهان کاری کرد که در پاریس بود و لازم میدید که آمریکا و انگلیس رو متقاعد بکنه که خطری متوجه اونها نیست، وقتی که در پاریس به کارتر نامه می نویسه، اونجا میگه که شما دست از حمایت از بختیار بردارید، ارتش رو خونسا کنید، ما با شما مسئله نداریم، ما همون چیزایی که شما میخواید ما میخواییم. در اون دوران تغییر میکنه، ولی انعادش رو با دموکراسی، انعادش رو با تجدد، انعادش رو با آزادی بارها و بارها گفته بود. مواضع آیت الله خمینی در 15 خرداد روشن بود، منتها یک گرفتاری عمده این بود که مردم باور نمی‌کردن که اون حرفایی که اون زمان زده، مثلا مخالفتش با زنان، تماکان موضعشه. ولی در این حال این انعطاف رو هم داشت، وقتی که آمد دید زورش نمی‌رسه به زنان در ایران، نظرش رو عوض کرد. همون آیت الله خمینی که در 1962 گفته بود حق رأی زنان آغاز فحشا، همون اومد حق رأی زنان رو به رسمیت شناخته، تکلیفش هم گفت تکلیف اسلامیست، برای این که میدونست زورشون نمیرسه. همون آیت الله خمینی که اومد قانون زنان رو، قانون خانواده رو که شاه گذرونده بود به یکی از مترقی ترین قوانین نوع خودش بود در جامعه اسلامی، همه رو ملغا کرد. ولی به تدریج زنان به زور بسیاری از اون حقوقی رو که اون زمان به دست آورده بودن پس گرفتن. ولی در 79 78 امکان این بحث وجود نداشت. یه مقداری هم روزنامه ها مثلا در دست نیروهایی بود که دلشون میخواست این توهم ایجاد بشه. وقتی تیترهای کیهان اون وقت خودم میخونه، میبینه که حرفهای دلانگیز آیت الله خمینی تیتر گنده میشه، حرفایی که بودار هست با خط ریز نوشته شده. یا خوب من یادم میاد که آیت الله خمینی گفته بود در ایران آزادی هست، ولی اون زیر گفته بود البته در چارچوب اسلامی. اون آزادی هست تیتر گنده کیهان شده بود، برای اینکه سردبیر کیهان در اون زمان رحمان عاطفی بود، رحمان عاطفی هم تمایل توده‌ای داشت، از رهبران حزب توده بود و اینها فکر میکردن که خب هر جوری هست باید این ائتلاف رو ایجاد کرد، شاه رو انداخت و بعد رفت دنبال کسب قدرت یا در حال انقلاب دو مرحله‌ای انجام داد. آیت الله خمینی از اینها استفاده کرد، اون تیزها رو همه رو زدن، بعد همین بیچاره رحمان عاطفی رو در زندان کشتن و خیلی دیگران مثل او رو هم که ازشون استفاده کرد، نیروهای دیگر رو به کمک اونها دک کرد. ولی جریان دموکراتیک که ریشه داشته باشه، تشکل داشته باشه و بتونه جامعه رو از این بحران بگذرونه نبود. و اون تتمه‌ای هم که بود، یعنی جبهه ملی، رهبریش دست کسی مثل آقای سنجابی بود و وقتی آیت الله کسی مثل آقای دکتر صدیقی این درایت رو داشت که بفهمه بحران از چه لونه، خطر رو احساس بکنه، بقیه سران جبهه ملی به جنگ که ازش حمایت بکنن تمام سعیشون کردن که ریشهشو بزنن. بختیار هم همینطور، منتها من فکر میکنم بختیار بخت باقی موندنش در قدرت کمتر بود، برای اینکه ارتش رو نداشت و چون این جریانات تضعیف شده بود، چون غرب نگران کمونیسم بود، کماکان نگران شوروی بود، دنبال جریانی گشتن که فکر کردن بتونه مملکت رو نگه داره و جلوی افتادن ایران به دام شوروی رو بگیره.